من باز هم مرزهای طراحی مدارات برق صنعتی رو شکستم. این بار هم یک مداری طراحی کردم که شما اصلا نمیتونید تصورش هم بکنید. انتظاری که شما از این شاسی استارت دارید اینه که بتونه یک مداری رو روشن بکنه، اما منطق این کار رو من عوض کردم. یعنی شما برای روشن کردن یک مداری از شاسی استاپ استفاده میکنید و برای خاموش کردن اون از شاسی استارت استفاده میکنید. یعنی منطق استارت و استاپ توی این مداری که من طراحی کردم جابجا شده. حتما این ویدیو رو تا انتها ببینید. چند تا قلق خیلی مهم برای طراحی مدارات برق صنعتی به شما آموزش دادم. این همون مداریه که بهتون گفتم. قراره که این مدار همه چیزش برعکس باشه، یعنی استارتش استوپ باشه و استوپش استارت باشه و عملکرد کاملا متفاوت داشته باشه. من با این مدار میخوام به شما ثابت بکنم که شما در زمان طراحی مدارات برق صنعتی هیچ گونه محدودیتی ندارید و همه چیز دست طراح و خلاقیت طراح هستش. من با همین مدار میخوام یکی دو تا از قلقهای طراحی هم به شما یاد بدم. اول بریم اجزای این مدار رو با هم دیگه بررسی بکنیم، ببینیم چه تجهیزات و المان‌هایی در زمان طراحی این مدار به کار بردم. اینجا یه دونه رله دارید، رله شماره 1، یه رله ساده هستش. اینجا هم یک رله دوم هستش، رله کادو، و این هم یک تایمر تأخیر در وصل، و این هم کنتاکتور ما که ما قراره با شاسی های استارت و استاپ برعکس به این کنتاکتور فرمان بدیم. این هم شاسی استارت که در حقیقت توی این مدار حکم استوپو داره، و این هم شاسی استوپه که قراره برای ما کار استارت انجام بده. این یک تیغه باز از تایمرمون هستش، این هم تیغه بسته از رله شماره 1، این هم تیغه بسته از رله شماره 2، این هم تیغه باز از کنتاکتور. اجازه بدید این مدار رو براتون ران بکنم، شبیه سازی بکنم تا عملکردش رو ببینید. برای اینکه مدار رو بتونید شبیه سازی بکنید توی این برنامه شبیه ساز مدارات برق صنعتی باید اون دکمه پلی بزنید. اگر بلد نیستید با این برنامه خوب کار بکنید، من داخل کانال یوتیوبم یک پلی لیست، یک لیست پخشی قرار دادم به نام روش طراحی مدارات برق صنعتی با سیمورلی. توی اول این پلی لیست روش کار با این اپلیکیشن کامل قرار دادم، میتونید برید از اونجا ببینید. من دکمه پلی رو میزنم. خب ببینید چه اتفاقی افتاد. بلا فاصله رله کاد 2 و تایمر کاد T1 فعال شدن. ما فعلا با اینا کار نداریم، نمیخوام تحلیل بکنم. بریم صاف سر اصل مطلب. من میخوام این کنتاکتور و این مدار رو روشن کنم. همه تصور میکنن که ما باید شاسی استارت رو بزنیم، قاعدتا هم همینه، اما من میخوام با شاسی استوپ، با شاسی S1 این کنتاکتور رو روشن کنم. ببینید کنتاکتور KM1 روشن شد. حالا میخوام KM1 رو خاموش کنم. چیکار میکنم؟ با استفاده از شاسی استارت کنتاکتور KM1 رو خاموش میکنم. خب دوباره این کار رو میخوام تکرار کنم. دوستان توی مدارات خیلی مهمه که سیکل شما قابل تکرار باشه. بعضیا دیدم دوستان طراحی‌هایی برای من میفرستن که این طراحی یه بار مصرفه، یعنی وقتی شما یک بار این مدار رو خاموش و روشن میکنید دیگه این سیکلش تکرار نمیشه و باید برقش رو قطع و وصل بکنید. من الان تو همین شرایط دوباره برای شما شاسی S1 رو میزنم. ببینید کنتاکتور روشن شد. حالا دوباره S3 رو میزنم تا این کنتاکتور خاموش بشه. بیاید این مدار رو برای شما تحلیل بکنم. بلافاصله بعد از اینکه برق این مدار رو وصل میکنید رله کادو مگنت میشه و فعال میشه. من یک
تیغه بسته از این رله سر راه بوبین کنتاکتور KM1 قرار دادم. یعنی بلافاصله بعد از اینکه جریان وصل میشه این تیغه باز میشه و اجازه نمیده که کنتاکتور KM1 روشن بشه. خب حالا من برای اینکه این مدار رو روشن بکنم، کنتاکتور رو روشن بکنم، باید چی کار بکنم؟ باید یک لحظه برق بوبین رله کادو رو قطع بکنم تا تیغه بسته این رله یک لحظه بسته بشه. اگر این اتفاق بیفته این کار میشه دقیقاً مثل استارت زدن. ببینید دوستان، این تیغه‌ای که الان بازه اگر یک لحظه بسته بشه خودتون قضاوت بکنید. به صورت لحظه یک جریان به KM1 میرسه، یه دونه تیغه خود نگهدار از KM1 هم که به صورت موازی با تیغه بسته کادو در اینجا قرار دادم اون هم بسته میشه و دیگه KM1 شما فعال میشه. نگاه کنید به این بوبین کادو و تیغه بسته رله کادو. ببینید من الان شاسی S1 رو فعال میکنم. ببینید یه لحظه این تیغه بسته کادو برگشت سر جاش، مثل شاسی استارت عمل کرد و باعث شد کنتاکتور KM1 شما فعال بشه. این میتونه یه قلق خیلی مهمی در زمان طراحی مدارات برق صنعتی شما باشه. یعنی شاسی استارت یا استاپ حتما نباید به صورت مستقیم به بوبین یک کنتاکتور یا رله فرمان بده. الان من با استفاده از شاسی S1 به صورت غیر مستقیم به بوبین کنتاکتور KM1 فرمان دادم. واسطم چی بود؟ بوبین رله کادو. باز از همین روش استفاده کردم برای عمل استاپ. این عمل استاپ قرار شاسی استارت انجام بده. ببینید شاسی S3 قراره به یک رله فرمان بده، به رله K1. یک لحظه قرار اونو فعال بکنه. وقتی این اتفاق بیفته ببینید من سر راه برق بوبین KM1 در این نقطه تیغه بسته از رله K1 قرار دادم. همین که به صورت لحظه‌ای شما این رله K1 رو فعال میکنید و آن میکنید، این تیغه بسته یک لحظه باز میشه و باعث میشه که کنتاکتور KM1 شما خاموش بشه. ببینید به همین سادگی شما قطعاً با دیدن آموزش‌های من تبدیل میشید به یک طراح ماهر مدارات برق صنعتی. اگر تا به حال عضو کانال من نشدید ممنون میشم که اون دکمه سابسکرایب یا مشترک شدن رو بزنید و اون دکمه زنگوله رو هم فعال بکنید و منتظر آموزش‌های بعدی من